ساعت هاست که یک عضو تیم ما ناپدید شده و ما 5 ساعت هست که در جستجوی او در دامنه های شاه فولادی از سمت بهسود جستجو میکنیم، اما تا اکنون هیچ اثری از او نیست. امیدوارم که به زودترین فرصت اثر و یا نشانی از او پیدا بکنیم تا نگرانی از ما برطرف شود. چه قسمی که در تصویر میبینید برفباری و طوفان شدید هم بر فراز قله شاه فولادی در حال باریدن و وزیدن هست. در عملیات جستجو ممکن است در قله شاه فولادی موفقانه انجام نشود، زیرا که برفباری و طوفان در اونجا شدیداً جریان دارد. از گم شدن مالستانی در شاه فولادی شنیدید و دیدید. اما ببینیم که چه اتفاق افتاد. دیروز وقتی که ما ساعت 5 و نیم 6 بعد از ظهر از دیواره بلند شدیم به رأس کوه نزدیک 4850 متر، ولی هنوز با قله شاه فولادی فاصله داشتیم، با بامیان فاصله داشتیم و قریه راش هم فاصله داشتیم. در نهایت با دوستان صحبت کردیم که یا باید ما فوراً به طرف راش بریم یا اینکه همینجا بریم پایین در داخل دره پشت سنگا یک جایی بیتوته کنیم تا مثلا نصف شب تا ساعت 12 شب اینا، و بعد از 12 شب دوباره حرکت کنیم که فرض کنید ساعت 9 صبح باز به قله برسیم، قله فرق کرده، بعد از او برگردیم به طرف راش و از راش از طرف کویبرو برگردیم. اما متاسفانه دوستای به این در ابتدا موافقت نکردن، اما ما مجبور شدیم که از این ارتفاعات بیاییم به پایین و داخل دره. همطور که در این ویدیوهای قبلی دیدیم ما از این سنگلاخ ها بسیار سخت بود که با قله برسیم. دلیلش این بود که شب شده بود، هوا بسیار سرد بود و از این سنگا بالا شدن پایین شدن به تاریکی شب دشوار بود. بله، اینجا این تصاویر از تابستان از طرف بهسود ببینید. اینجا ما گردنه قله شاه فولادی، گردنه شرقی 1 و گردنه شرقی 2 رو در اینجا داریم. ما از گردنه شرقی 2 بالا شدیم، از اینجا پایین آمدیم، شب رو در اینجا و بعد فردا ما دوباره حرکت کردیم به طرف. حالا شب چه اتفاق افتاد؟ ما تا نزدیکای ساعت 7-8 شب که هوا تاریک شد کاملا آمدیم پایین از این کوه، کاملا در پشت شاه فولادی در این منطقه، در اینجا در ارتفاع حدود 4500 4600 پشت یک سنگ اینجا اتراق کردیم. ما این منطقه رو بلد بودیم، قبلا در تابستان و در بهار اینجا رو دیده بودیم و شب خوابیده بودیم، خیلی وحشت نداشتیم، میدونستیم این منطقه نسبتا خوب است و به اصطلاح باد نیست و از این حرفا. و از طرف دیگر به طرف جنوب اگر از اینجا حرکت میکردیم به طرف قریه راش خیلی راه بود، به شب تا صبح راه میرفتیم، نزدیکای صبح میرسیم. اینو ما به بچه ها گفتیم، بچه ها قبول کردن که ساعت 12 شب اینجا باشیم بعد حرکت بکنیم. بالاخره ما نشستیم و کم کم هوا سرد شد و ما پشت همون سنگ نشسته بودیم، برف را کندیم سنگ تا به سنگ رسیدیم. اونجا یک لحظه بیتوته میکردیم ولی باز دوباره کمی که بدنمون سرد میگرفت بلند میشدیم، کمی راه میرفتیم. مثلا انور بالای سنگ میرفت حرکت های موزون و دنس میکرد، سلمان هم با همون کندن سنگ و برف مصروف بود. ما خودم نسبتا آرام بودم چون منطقه آشنا بودیم و خیلی تشویش نداشتیم. اما ساعت 12 شب متاسفانه دیگه از طاقت سلمان تاق شد و این حرکت کرد به طرف پایین که ما میریم دیگه حوصله ندارم اینجا یخ میزنه، شاید انگیزش دیگه تمام شده بود. ما انور گفتم برو اینو دنبال کن، شما برین به طرف پایین، ما هم دنبال شما میایم. اینا حدود 100 متر از ما فاصله داشت، اینا هم یک چراغ پیشانی داشت، ما هم. بعد از این که اینا یکم پایینتر رفت و پشت سنگا مخفی شد، از دید ما دور شد، ما هم چراغ خود خاموش کردم و همونجا دراز کشیدم.
ما برعکس اینا تصمیم گرفتیم و به این نتیجه رسیدیم که اگر با اینا به طرف پایین حرکت بکنیم و بریم براش دیگه، چون فردا صبح پیش بینی هوا این بود که هوا طوفانی میشه، امکان بازگشت ما و فتح زمستانی شاه‌فولادی از میان میره. از طرفی هم از جهت سلمان و انور خیالم راحت بود که اینا هرچی به طرف پایین بره هوا گرم میشه و تا صبح بالاخره به قریه میرسه و جایش. ما یک کمی بالا رفتیم و از دوباره آمدیم پایینتر داخل یک جر. شب تا صبح تا اون داخل همون جر راه رفتیم و ساعت 5 صبح که هوا یک کمی روشن‌تر شد شروع کردیم به بالا آمدن و تا اینکه حدود ساعت 10:30 11 روز به بغل کوه رسیدیم، جایی که آفتاب بود و ما یک دانستیم که برای اولین بار از دیشب موبایل خود که در جیب بغل بود رو در آوردیم و شروع کردیم به عکس گرفتن و در نهایت حدود ساعت 1 بعد از ظهر، نزدیک ساعت 1 بعد از ظهر در اینجا به قله رسیدیم. ما بین این دو تا قله اصلی قله فری یک شکاف هست. ما در همون شکاف پناه گرفتیم چون واقعا باد و طوفان شروع شده بود. در ما بین این دو تا سنگ ما قرار گرفتیم و این عکس ها و ویدیوها رو گرفتیم و واقعا وضعیت ما غیر عادی بود و از طرفی واقعا نزدیک 24 ساعت ما هیچ آب و غذا نخورده بودیم. از طرف باد خیلی تندی بود، واقعا سرما بود، سر صورت ما کاملا یخ زده بود، نمیتونستیم دست خود باز بکنیم، نمیتونستیم دهان باز بکنیم و لبها، صورت، بینی ما کاملا یخ زده بود و باد بسیار تندی مخصوصا از طرف بامیان و صورت ما میزد و پشت سر این سنگا. و هر صورت در این شکاف پشت تو سنگ ما پناه گرفتیم تا جایی که امکان داشت از 4 طرف عکس گرفتیم. مثلا اینجا طرف بیسود است، حوض سوخته است، میبینید تا یخاش دیده میشه و جالب است که اون سال برف بسیار کم بود، در واقع تندباد بود، قسمت های بالا برفار به طرف پایین. این بیو طرف بامیان است حوض شاه‌فولادی و جایی که ما خیمه زده بودیم شب قبل و میبینیم بامیان نسبتا هوا روشن است، خیلی طوفانی نیست، ولی این طرف بیسود و طرف خود کوی بابا ارتفاع 4000 5000 و این طرف شرق کوی بابا و ارتفاعاتی که ما دیروز آمدیم کاملا هوا طوفانی بود و در همین یک 15 20 دقیقه که ما اینجا بودیم هوا کاملا تغییر کرد و اینجا هم طرف بیسود طرف راش است و شب ما در واقع تمام شب در این دره اینجا راه رفتیم و در نهایت ما بعد از اینکه عکس‌ها رو گرفتیم، ویدیو هم کاملا مشخص است. در ویدیوهای بعدی ما در حالت نرمال نبودیم، حرفایی که اونجا زدیم واقعا نشان میده که ما واقعا در لحظه‌های بسیار خطرناک و به این فکر شاید بودیم، تمام رو این فکر می‌کردیم شاید لحظات آخر زندگی ما باشد که ما این حرف‌ها رو به زبان آوردیم. در نهایت از بالای سنگ و از بالای صخره که اینجا پرچم علی اکبر سخی همونجا دیده میشد هم عکس و فیلم گرفتیم و در نهایت موبایل رو بر روی سنگ گذاشتم و روی اتومات که از خود ما عکس بگیرد که متاسفانه باز باد را کمی جا به جا کرد و تصاویر محو است و لرزان است، ولی به هر صورت قابل مشاهده است. مهمترین چیزی که توجه شما رو جلب میکنم برای شرایط زمستانی، شاید عکس‌های قبلی دیدیم که ما در بهار حتی اینجا برف زیادتر است از این زمستان، ولی او کوههای اطراف پایین شما ببینید نزدیک قریه طرف بامیان و طرف بیسود پایینا از این ارتفاعات برفش بیشتر. و نکته دوم به سر و صورت ما توجه بکنید، مخصوصا لبای ما که از 24 ساعت ما آب نخورده بودیم، غذا نخورده بودیم و همچنین باد بسیار تند، صورت ما کاملا یخزده و بی‌حس بود، لبای ما تا کاملا خشک و رنگ پریده و مثل یک آدم کرونایی و رنگ قهوه‌ای. این کاملا شرایط استثنایی و شرایط بسیار وخیم ما را نشان میده. به هر صورت این آخرین عکس ها بود و این عکس ها و این ویدیوها واقعا در شرایط آخر تا جایی که موبایل یخ نزد تا آخرین لحظه ما حدود 20 دقیقه اونجا بودیم در پناه همون سنگا. بله اینجا جایی است که ما موبایل گذاشتیم روی اتومات روی سنگ و سعی کردیم که به هر حال از خودمان به طور اتومات بگیریم. یک دستکش‌های ما را باد برد و ولی به هر حال موفق شدیم یک آخرین شات‌ها را هم بگیریم. بعد از گرفتنی و یکی دو تا ویدیوی کوتاه دیگه که در اینجا می‌بینین دیگه موبایل ما خاموش شد. Finally, this is Shafaladi Peak in winter.
It's a real winter. 19th of February 2021. It's just snowing. My God. Like Allah, Ya Muhammad, Ya Hussein Shaheed. This is in the memory of Ali, John, and Juan Pablo. Rest in peace. Yeah. It's very cold, very windy. It's very change. Yeah. This is Shafolo Peak, and finally we submitted this in winter for the first time after many attempts, and today after 4-day attempts I just reached here. Yeah, this is True Peak, and very snowy, very windy. Today is Friday, 19th of February 2021. Exactly the year that K2 submitted in winter. Shafolo they also submitted by me solo. It was really difficult, really dangerous. From yesterday, all night I was coming up. Finally now about 1 p.m. I'm reached here. Yeah. In Kohoy Baba's Baba Mountain Range. This is the highest point of this mountain. It's really windy. Yesterday was a really good day, but today it's really dangerous. Suit. What a wind! This is the Sokhta Valley.